ما همون آدمی بودم که یکم آدمی که 2012 در مابین یک جهان گفتم که شیطانی واقعی در تاجیکستان است. این امامعلی رحمانه، این پدرنوتی کثیفی حرام که این روز مردم تاجیکستان سعی پا کرد همه این زواد فابریکا را یک آهنپاره کرد پرتاب در مابین خیش سوارش همه تاجیکستان جدا کرد. مال مردم هر شب و روز میدزده، حرکت میکنه، خوراک میکنه، نمیمونه که مردم سرش بلند کنه. نموند در تاجیکستان نه زواد نه فابریکی پدرنوت از خود نکنه. اینا سرشوی ندارن این پدرنوتا، اینا غم مردم نمیخورن. یا گپی بلند گپ بلند میگوین که برای مردم میکنن، برای خلق، لیکن پوستش بکن تک خوبه میبینین، پوستی بالاش بکن پدرنوت میبینی که یک خوگی خالی است. این آدمی هسته که از ملتی ما نیسته، از دینی ما نیسته، از فرهنگی ما نیسته. این که در اطراف دجال بچه ها را جمع کرده که ما را حمایت کنیم. ما و شما میتونیم که وطن ما آزاد کنیم. دوستای عزیز، ما همون عمر هستیم که تا از اول تا آخر قسم خوردم که مبارزه ما تا وقتی هسته تا ما در این دنیا چشم میبینم نفس میکشم ما بازید یعنی رژیم مبارزه میبرم. ما دیگه عمر نیستم، ما همون عمر هستیم که وقت ساعتش آمد برای ملتم جان کیده. ما با یک آواز بلند میگم که خداوندو در ما تا همین جان دادی، همین جان تا همین وقت میگیری. ما مبارزه بردم برای خودت، برای که این آدم بازید تو دشمنی کرد، بازید تو رفت، بازید ملتی ما رفت، بازید فرهنگی ما رفت، بازید وطنی ما رفت. ما با همین خاطر حرکت میکنم که مردم بخیزین گفته. این روز ما جان خما تسلیم میکنم که خداوند تو مرا بنده بگی. ما گناهگار هستم، واقعیت گناهگارم. تو پروردگار رحمان رحیم هستی و طرف تو هر یک انسان دست بالا میکنه. خدایا جانی مرا با حرمت و با عزت بگی، مرا بنده بگی. گفته همین از مبارزه، همین از که در مابین هزار سالها آدما پیدا میشن برای حق گپ میزنن، برای حق خودشون میگن، برای ملت و فرهنگ و دینش میگن. همین از که خداوند در اونا چی رحم میکنه، نظر میکنه. دوستای عزیز، ما هر باری که میشنوم گپاتون ما بازم میگم که ما یک چیز شما برای ما حرام است. ما ملک یک جای شما بگیرم برای خدا نخدم. و اگر که وقت و ساعتش آمد، وقتی که همه ملکی ما تمام شد، دانی ما تمام شد، ما در قدر نمیبرم، کار میکنم، نمیدونم هر کاری که دست نبیایی که زندگی ما پیش برم. نو برای شما ما میگم این روز روزی مبارزه هست. این روز وقتی هست که شما باید چی قوت با قوت بیستگی. این روز مبارزه با ضد شما هست. این رژیم شما را نابود میکنه، همتون تنها به تنهایی. شما بی وطن بمونید، شما بی فرهنگ بمونید، شما نسلتون در به در میشود. دین در سرزمین تاجیکستان ما برهم میخوره. این روز هست امکانیت که ما و شما حرکت کنیم که وطن ما آزاد کنیم. دوستای عزیز، ما از شما خواهش دارم با خاطر من نخزیم. ما یک شخص خاکی هستم که در این دنیا هستم یا که نیستم. هر ساعت میتونم جانم تسلیم کنم. شما بخیزیم برای دینتون، بخیزیم برای فرهنگتون، برای ناموستون بخیزیم. زیرا پگه شما وقتی که نمیخیزیم، وقتی که من نمیشم در این دنیا، وقتی که شما را در زندان محکم میکنن، وقتی شما تای شتا میکشن، با قنداق автомат لفت کوب میکنن، وقتی مالتون میگیرن، وقتی شما میفهمید که شما بیناموس میشوین، در اون وقت هزار بار پشیمان میشوین که وقتی ساعتی بود که من میتونستم با همون عمرالی قطعی قوت با قوت بیستم مبارزه برم که وطن ما آزاد کنم. برای دوستای عزیز، افسوس، 100,000 افسوس میخوریم، نیکم دیر میشود. زیرا که این پدرآمد رحم نداره، این ایمان نداره. در وقت خودش پیغمبر خدا محمد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که خدای ما را نگه داره که کسی که مثلا در قدر رب بفهمه که دجال میده باید از پیشش بگریزه. زیرا که دجال گپ نمیفهمه، آیات قرآن نمیفهمه، سخن شیرین نمیفهمه. هر کسی که با او رو پروش دین شاید دستش میته. مالی همین نمود آدم هسته که شما همتون ای دستون میتین، ناموستون ای دستون میتین، دینتون ای دستون میتین، فرهنگتون، زمینتون ای دستون میتین. بعد میفهمین که من چی میگم در شما. من از شما خوبتر میکنم. امامعلی چی ای قطعی اولادش، قطعی دامادش. از این واری دجالی پدرنوت در جهان نبود. این آدمگری نداره. ما از مابین شما نه، ما در مابین اینا بودم. من میدونم که اینا عزت و حرمت ندارن در دین. اینا فقط عقل فکرشون در دیگه کارا هستن، در کارهای حرام هستن. مرحمت دوستای عزیز، شما شنیده بودین که
در مسئله کامیر را چقدر مردم کش بخاطر چه کش قدر آدم در ماه شهید رمضان چیزی که شما شاهد بدین که بچه خواهش رفتن رسیدن در مابین هیچ کس آواز کشیده نتونید، هیچ کس حمایت کرده نتونید چه کودک، هیچ کس نتونید که دختر سرش بلند کنه که همیشه تغییر نشود. این روز دوستای عزیز ما از شما چی خواهش میکنید؟ شما دیدین 10 قانونی که بدی دین اسلام بود، شما خودتون دیدین که مال مرا وقتی گرفتم اسنادار همش عوض کردم، به قانون، به سود، به یگان آدم، به شاهد مال یک آدم کشیدن گرفتم. این خودش غیر قانونی گپ است. همین نمود زن گیره میکنه، همین نمود همون کبیری را بازار شدن گرفتم، گرد اطرافاش ماین کردن گرفتم. تا کی ما و شما خاموش بیستیم؟ تا کی ما و شما حمایت نکنیم ناموس خودمون، مال خودمون، دین خودمون، فرهنگ خودمون، تاریخ خودمون، زمین خودمون. دوستای عزیز من میندارم از شما، توکل به خدا. این روی مبارزه است، هیچ گپی نیست. چقدر که شما زیاد دعوت میکنین همین قدر قوتای ما و شما زیاد میشه. چقدر که شما زیاد حرکت میکنین در رستوران هم پول مصرف نمیکنین، در یک جای دیگه نمیخورین، میره در روی حق میپرسین، خداوند در شما اجر میده. دوستای عزیز ما از شما میندارم، تشکری میکشم برای این قدر روزایی که قسمت صحبت میکنین، این قدر قسمت سوال جواب میکنین. رحمت کلام در شما میدم. یک کمی دیگه موندگی است برای مبارزه وزبینی برای ما و شما. یک کمی دیگه موندگی است. بیاین یک دست شدیم، بیاین با اتفاق باشین، بیاین حرکت کنین که وطن مناظر کنین. زیرا امام علی برای وطن ما و شما دیگه هیچ کردن نمیتونه پیغمبر از غارت کردن. انشاءالله.